توی این ویدیو میخوام کامل آموزش کار با مولتیمترهای اوتورنج رو بهتون آموزش بدم. سلام دوستان، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من مرادی هستم و اینجا انتشارات آموزش برق. این ویدیو دومین ویدیوی ما در رابطه با آموزش مولتیمتر هاست. توی درس قبلی در رابطه با مولتیمترهای ساده دستی صحبت کردیم و توی این درس میخوایم راجع به مولتیمترهای اوتورنج صحبت کنیم. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشید. اگر این دوتا مولتیمتر رو ببینید در ظاهر شاید فکر کنید که این دوتا مولتیمتر شبیه هم هستند، ولی اینطور نیست. به پارامترهای اطراف این کلید سلکتوری نگاه کنید، اون رو با این پارامترها مقایسه کنید، میبینید که پارامترهای این مولتیمتر با این مولتیمتر متفاوت هست. این یک مولتیمتر 36K اوتورنج هست و این یک مولتیمتر 33D دستی هست. هر دوتاشون از برند هولت پیک هستن. ما توی درس قبلی اومدیم در مورد مولتیمترهای ساده دستی صحبت کردیم. اگر اون درس رو ندیدید پیشنهاد میکنم اجازه بدید این فیلم تمام بشه، بعدش وارد کانال یوتیوب ما بشید و درس مربوط به مولتیمتر دستی رو هم مشاهده کنید. توی اون درس اگر خاطرتون باشه من گفتم برای اندازه‌گیری هر پارامتری باید اندازه حدودی اون رو بدونید. فرضاً اگر میخواید برق شهری رو اندازه‌گیری کنید با این مولتیمتر دستی، چون برق شهری بین 200 تا 600 ولت AC هست، شما باید کلید سلکتوری رو روی 600 قرار بدید. و اگر میخواید ولتاژ AC رو اندازه‌گیری کنید که بین 0 تا 200 هست، کلید سلکتوری رو باید روی عدد 200 قرار بدید. برای ولتاژهای DC، جریان‌ها و مقاومت‌ها هم به همین صورت بود و شما باید خودتون به صورت دستی این کلید سلکتوری رو میچرخوندین و روی اون پارامتر قرار میدادید. ولی مولتیمترهای اوتورنج خودشون به صورت اتوماتیک این رو تشخیص میدن و دیگه لازم نیست شما مقدار حدودی پارامتر رو بدونید، بلکه خود مولتیمتر به صورت اتوماتیک اون رو میتونه پیدا کنه و به خاطر داشتن همین ویژگی قیمت این مولتیمتر الان 2 برابر این مولتیمتر دستی هست. خب آماده اید بریم سراغ آموزش؟ بریم که بتر کنیم. اول از پروب‌های این مولتیمتر اوتورنج شروع میکنم. محل پروب‌ها رو ببینید. اینجا نوشته شده ولتاژ، میلی آمپر، میکرو آمپر، تست خازن، تست مقاومت، تست فرکانس، تست پیوستگی یا تست بازر و تست دیود. یعنی زمانی که میخواید این پارامترها رو اندازه گیری کنید، این پروب قرمز رنگ میاد میخوره اینجا. اوکی؟ کنار پروب وسطی نوشته کام. همیشه این پروب مشکی میخوره به کام. اوکی؟ یادتون باشه مشکی همیشه میخوره به کام. کنار سومی نوشته شده 10 آمپر. این به این معناست که اگر شما میخواید جریانی رو اندازه گیری کنید، چه AC باشد چه DC، و اگر بین 400 میلی آمپر تا 10 آمپر باشد، شما باید این قرمزه رو از اینجا بکنید اینجوری بزنید اینجا. اوکی؟ و اگر اون جریانی که دارید اندازه گیری میکنید کمتر از 400 میلی آمپر باشه، دوباره باید اینو برگردونید سر جاش. اینجا رو ببینید، این متن رو بخونید، این وسط نوشته، ببینید نوشته 400 میلی آمپر ماکسیموم. یعنی اگر تا 400 میلی آمپر میخواید اندازه گیری کنید، این قرمزه اینجاست. 400 میلی آمپر بیشتر خواستید اندازه گیری کنید، میزنیدش اینجا. اوکی؟ خب این از پروب های این مولتیمتر. من این مولتیمتر دستی رو کنار میذارم و آموزشمون رو فقط با این مولتیمتر اوتورنج پیش میبریم. خب من از اولین پارامتر شروع میکنم. اولین پارامتری که این مولتیمتر اوتورنج میتونه به ما بده ولتاژ AC هست. من کلید سلکتوری رو میذارم روی این
توی درس قبلی اگه خاطرتون باشه من ولتاژ این رو اندازه‌گیری کردم. این یک ترانس AC هست که توی هالوژن‌های قدیمی ازش استفاده می‌شد. این ولتاژ 9 ولت رو به من داد. حالا یه دونه دیگه از اینا دارم، میخوام ببینم آیا این هم سالمه یا نه. پشتش رو میخونم اول. ورودی 220 ولت AC، خروجی 12 ولت AC. یعنی اگر من در ورودی به این 220 ولت AC بدم، در خروجی باید 12 ولت AC به من بدهد. خب برق شهری رو میارم، این به پریز اتاق من وصل هست. ورودی این ترانسم رو به برق شهری میزنم و فقط کافیه کلید سلکتوری رو روی ولتاژ AC قرار بدید. حالا بریم اندازه گیری کنیم. چون ولتاژ AC هست فرقی نمیکنه که شما پروب مشکی رو اینجا بزنید یا پروب قرمز رو. من مشکی رو میزنم اینجا، قرمز رو هم میزنم اینجا. میتونید بخونید عددش رو 2.42 ولت، در صورتی که باید 12 ولت به من بدهد. پس این نشون میده که این ترانس من سوخته. خب حالا میخوام ولتاژ برق اتاقم رو اندازه گیری کنم، ببینم ولتاژ برق اتاق من چند ولت هست. دیگه توی این مولتیمتر لازم نیست که کلید سلکتوری رو بچرخونید و روی عددهای مختلف قرار بدید. هم روی ولتاژ AC که باشه کافیه. من این رو جدا میکنم. دوتا پروب رو فرقی نمیکنه این اینجا باشه یا مشکی اینجا باشه. میزنم توی پریز برق. الان داره عدد 228 ولت AC رو به من میده. من بیارم نزدیکتر ببینید. 228 اینجا علامت ولت هست، این گوشه هم علامت AC هست. اوکی؟ پس الان ولتاژ برق اتاق من 228.5 ولت هست. خب بریم سراغ پارامتر بعدی. من اینها رو جدا کنم. پارامتر بعدی که این مولتیمتر داره ولتاژ DC هست. علامت ولتاژ DC رو ببینید. یک خط بالاش و 3 تا خطچین هم زیر اون خطه هست. این میشه علامت ولتاژ DC. ولتاژ DC میشه ولتاژ باتری ها. مثلا این باتری الان یه باتری 9 ولت هست. درسته؟ میخوام اندازه گیریش کنم. میام این رو گذاشتم روی ولتاژ DC. پروب قرمز اینجاست، مشکی به کام وصله و حالا وصل میکنم به پایه های این باتری. الان داره عدد 6.48 ولت رو به من نشون میده. اگر جای پروب ها رو جابجا بزنید یک علامت منفی هم نشون میده که یعنی شما پروباتون رو جابجا وصل کردید. دوباره که جابجا کنید اون علامت منفیه میره. خب الان ولتاژ این باتری 6.48 ولت هست، در صورتی که بایستی این باتری کتابی 9 ولت باشه. پس نشون میده که این باتری من به لقاء الله پیوسته. خب بریم ولتاژ این رو هم اندازه گیری کنیم. این یک آداپتور دوربین مدار بسته هست. بخونید روشو. ورودی 100 تا 240 ولت AC، خروجی 12 ولت DC. میخوام ببینم این آداپتور آیا سالم هست یا نه. میزنمش به برق 230 ولت شهری. پروب قرمز رو میذارم روی سیم قرمز، پروب مشکی رو میذارم روی سیم سفید. الان داره مولتیمتر من عدد 12.47 ولت رو داره به من نشون میده. میبینید چقدر کار کردن با مولتیمترهای اتورنج آسونه؟ چون دیگه لازم نیست این کلید سلکتوری رو مثل اون مولتیمتر دستی هی جابجا کنید. این واقعا یک مزیت خوب برای این مولتیمتر هست. خب دوستان، اگر ناراحت نمیشید من میخوام این وسط برای چند ثانیه کوتاه یک پیام بازرگانی براتون پخش کنم. پیام بازرگانیمون هم این هست که اگر قصد خرید مولتیمتر دارید، تمام وسایلی که توی این فیلم ها من دارم ازشون استفاده میکنم، مثل این مولتیمتر ساده دستی، این مولتیمتر اتورنج، این کلمپ متر و حتی
این فازمترهای غیر تماسی همشون رو میتونید از سایت آموزش برق هم سفارش بدید. چون جدیداً در سایت آموزش برق ساختمان بخشی به نام فروش تجهیزات برقی هم اضافه شده. اگر با ثبت سفارش اینترنتی راحت هستید میتونید در سایت ثبت سفارش کنید و اگر هم دوست دارید میتونید با شماره‌ای که این پایین درج شده تماس بگیرید تا همکارم برای خرید هر کدوم از این محصولات شما رو راهنمایی کنن. بریم سراغ پارامتر بعدی. پارامتر بعدی مقاومت هست. بریم یک مقاومت رو با این تستش کنیم. مقاومتی که من دارم اینه. یک مقاومت کوچولو موچولو. البته ظاهرا کوچولو. خب پروب قرمز اینجاست، مشکی هم اینجاست. یکی از پایه‌ها رو میزنم اینجا، یکی رو هم میزنم اینجا. عدد 2/2000 مگا اوهم رو داره به من نشون میده. به این مگا اوهمی که اینجا کوچولو نوشته دقت کنید. من دوباره میزنم ببینید. مگا اوهم. 2 مگا اوهم، یعنی این مقاومت من که الان رنگش قرمز، مشکی، سبز هست، این مقاومت 2 مگا اوهم هست. اگر یادتون باشه توی درس قبلی من گفتم اگر مقاومت ها رو میخواید روی بردهای الکترونیکی اندازه گیری کنید، قبلش برق اون برد رو حتما قطع کنید تا هیچ ولتاژی توی مدارتون نباشه، چون این در دراز مدت به مولتیمتر شما آسیب میزنه. خب حالا که من میخوام فرضاً اندازه این مقاومت رو اندازه گیری کنم، من ولتاژ این برد رو قطع کردم و یکی از پایه‌هاش رو هم میبینید که از روی برد جدا کردم. هم مقاومت ها، هم دیود ها، هم خازن ها. زمانی که میخواید اونها رو روی برد اندازه گیری کنید، حتما باید یکی از پایه هاشون رو از برد جدا کنید تا مقدار دقیقی بهتون بده و الا اندازه گیریتون با خطا همراه هست. خب این مقاومت ها رو بریم اندازه گیری کنیم. میذارم اینجا. دوستان فقط به این علامتی که اینجاست دقت بکنید. قبلی 2 مگا اوهم بود، حالا این رو میخوام اندازه گیری کنم. یکی رو میزنم به این پایه، یکی رو هم میزنم به این پایه. ثبت میکنم تا مولتیمتر من فکراشو بکنه. 10/1 اوهم. 10/1 اوهم. اوکی، این هم از تست مقاومت. بریم سراغ پارامتر بعدی. پارامتر بعدی این مولتیمتر من تست پیوستگی و تست دیود هست. هر دوتاشون داخل همین پارامتر قرار گرفته. الان چون این علامت توی صفحه نشون داده میشه داره دیود رو برای من تست میکنه و اگر کلید سلکت رو یک بار بزنید اینجا یک علامت بلندگو میاد که نشون دهنده تست پیوستگی یا تست بازر هست. خب من اول از تست دیود شروع میکنم. خب من این دیود رو دارم. ببینید یک طرفش گفتیم یک خط نقره‌ای داره، اون میشه کاتود ما. سمت دیگه که هیچ خطی نداره میشه آنود ما و باید پروب قرمز بهش متصل بشه. به این صورت الان داره یک عددی رو در حالت بایاس مستقیم به من میده. حالا من پایه‌ها رو برعکس میکنم، یعنی این دیود رو میچرخونم و جای پایه‌ها رو جابجا میکنم. الان باید به من اوورلود بده. درسته؟ خب یعنی در حالت بایاس مستقیم داره جریانی از این دیود عبور میکنه، در حالت بایاس غیر مستقیم عبور نمیکنه. پس نشون دهنده اینه که این دیود من سالمه. توی مولتیمتر قبلی اگه یادتون باشه به ما توی صفحه نمایش عدد 1 رو نشون میداد، ولی این علامت OL یعنی اوورلود. حالا بریم تست پیوستگیش رو تست کنیم. یک بار دیگه من سلکت رو میزنم تا این علامت بلندگو بیاد اینجا. حالا میخوام تست پیوستگی رو باهاش تست کنم. فرض کنید این رو داریم، مال لامپ‌های مدادی هست. اینها بعد از مدتی که کار میکنه به خاطر گرمای زیادی که داره اتصالش از اینجا قطع میشه. حالا من میخوام با تست بازر تست کنم ببینم آیا این قسمت با این سیم اتصال داره یا نه.
من اول سر سیمهاش رو لخت کنم. تست پیوستگی هم جابجایی پروب ها فرقی نداره. من یکیشو میزنم اینجا، یکیش هم میزنم اینجا. اینو جابجا کنم، اینو بیارم نزدیکتر. ببینید یکی رو میزنم اینجا، یکی رو هم میزنم به سر دستگاه. خب میبینید تست بازر صدا نمیده، پس این نشون میده که اتصالش از اینجا قطع شده. حالا این یکی رو تست کنیم. ببینید این سالمه، این سمتش سالمه ولی این سمتش قطع شده. خب این هم از تست پیوستگی. یک آزمایش دیگه با این تست پیوستگی انجام بدیم. این یک رله هست، یک رله 12 ولت 5 پایه مخابراتی. اگر درس رله چیز رو ندیدید، بعد از دیدن این فیلم حتما برید اون درس رو مشاهده کنید. در حالت عادی این پایه کام باید به پایه انسی رله وصل باشه. خب من اینو میخوام تست کنم، ببینم آیا این رله این رو میتونه برام انجام بده یا نه. مشکی رو میزنم به کام، قرمز رو میزنم به پایه انسی. ببینید الان پایه کام به پایه انسی راه میده. پس تیغه نورمالی کلوز این رله سالمه. حالا میخواید تیغه نورمالی اوپن رو تست کنید. ببینید الان بوق نمیزنه ولی روی انسی بوق میزنه. حالا برای اینکه بخواید تست کنید ببینید آیا پایه NO هم به کام راه میده یا نه، من میام با این آداپتور دوربین مداربسته که 12 ولت هست برق رو به پایه های این رله وصل میکنم. خب موقت من اینطوری با دست نگرش میدارم. اینو میزنم به برق. ببینید رله داره تق تق میکنه، یعنی رله سالمه. ولی این تق تق کردن نشونه سالم بودن تیغای داخلی نیست. من میام مشکی رو میزنم به کام، قرمز رو هم میزنم به NO. زمانی که برق 12 ولت DC رو به پایه های بوبین این رله وصل میکنیم، الان پایه کام به پایه NO راه میده. خب این هم از روش تست رله با مولتیمتر اوتورنج و تست بازر این مولتیمتر. خب بریم سراغ پارامتر بعدی. پارامتر بعدی این هست، این علامت خازن هست. بریم یک خازن رو هم با این تست کنیم ببینیم تست خازن این چجوریه. من اینجا یک خازن دارم، روش هم نوشته 100 ولت 10 میکروفاراد. این هم اینجایی هم که این نوار سفید رنگ رو داره، این پایه منفی این خازن هست. حالا میخوام تست کنم ببینم آیا این واقعا 10 میکروفاراد هست یا نه. پروب مشکی یعنی منفی رو به پایه منفی میزنم، پروب قرمز رو هم به پایه دیگه میزنم. چند ثانیه صبر میکنم تا خازن شارژ بشه و الان داره عدد 10/49 میکروفاراد رو به من نشون میده. اینجا رو دقت کنید، الان نوشته نانوفاراد. اوکی، نانوفاراد. ولی وقتی وصلش میکنم به خازن میشه میکروفاراد. این رو خودش به صورت اتوماتیک تشخیص میده که این میکروفاراد هست یا نانوفاراد. چند ثانیه باید صبر کنید تا خازن کامل شارژ بشه. 2/49 میکروفاراد. پس این خازن من سالم هست. من یه خازن دیگر رو هم باهاش اندازه گیری میکنم. ببینید این خازن 22 میکروفاراد هست. اگر دقت کنید قسمت بالای این خازن باد کرده. باد کردن از بالا یا از پایین نشون دهنده خرابی اون خازن هست. حالا من مقدارش رو اندازه گیری میکنم. این قسمت نوار
منفی رو میزنم به پایه مثبت، قسمت دیگه رو هم میزنم به پایه عذرخواهی میکنم، من جابجا گفتم. این قسمتی که نوار داره میخوره به منفی، یعنی پروب مشکی، پایه دیگه میخوره به مثبت. چند ثانیه صبر میکنیم تا خازن ما شارژ بشه. میبینید که رسیده به عدد 12.82 و از اون بیشتر نمیره. این خازن باید 22 میکروفاراد باشه، نه 12 میکروفاراد. پس این نشون دهنده خرابی این خازن هست. خب بریم سراغ پارامتر بعدی، تست فرکانس که با علامت HZ نشون داده شده. خب من میخوام فرضاً فرکانس برق شهری رو اندازه گیری کنم. این پریز برق شهری هست. پایه های پروب رو وصل میکنم به پریز. الان داره عدد 49.98 هرتز رو به من نشون میده که ما میدونیم فرکانس برق ایران 50 هرتز هست. این قسمت تست فرکانسش بیشتر به درد تعمیرکارهای الکترونیک که پاورهای سویچینگ رو تعمیر میکنن میخوره. بریم سراغ تست ترانزیستور. HFE برای تست ترانزیستور هست. از اونجایی که این مبحث تست ترانزیستور بسیار مفصله و حداقل براش یک فیلم 1 ساعته لازم هست، من از این میگذرم. خودتون میتونید توی یوتیوب سرچ کنید، کلی فیلم در رابطه با تست ترانزیستور پیدا کنید. این سوراخ‌هایی هم که اینجا هست، اینها برای تست ترانزیستور هست. این رو به عنوان کار عملی به خودتون میسپارم. خب دوستان، آماده اید بریم سراغ پارامتر آخر؟ پارامتر آخر این مولتیمتر آمپر هست که اینجا نوشته میکرو آمپر، میلی آمپر و آمپر. اگر به علامت این قسمت دقت کنید میبینید که هم برای جریان‌های AC و هم برای جریان‌های DC پروب بایستی روی این قسمت‌ها قرار بگیره. برعکس مولتیمتر دستی که درس قبل من بهتون آموزش دادم و این فقط میتونست جریان‌های AC رو جریان‌های DC رو اندازه گیری کنه، این مولتیمتر اوتورنج هم جریان‌های AC و هم جریان‌های DC رو میتونه اندازه گیری کنه. فقط زمانی که دارید اندازه گیری میکنید دقت کنید که با زدن دکمه سلکت شما میتونید بین AC و DC جابجا بشید. ببینید الان روی DC هست و الان روی AC هست. خب حالا فرضاً من میخوام جریان مصرفی این لامپ رو اندازه گیری کنم. من اول روشنش میکنم لامپ رو. ببینید این از لامپ ما یک لامپ 9 وات 230 ولت هست. حالا میخوام جریان مصرفی این لامپ رو اندازه گیری کنم. فقط اینجا دقت کنید دوستان، اگر درس قبلی رو ندیدید حتما برید درس قبلی رو هم مشاهده کنید، چون یک سری نکات رو اونجا گفتم که دیگه اینجا لازم نیست تکرارشون کنم. برای اندازه گیری جریان توی درس قبلی ما گفتیم که مولتیمتر به صورت سری در مدار قرار میگیره و اگر شما اشتباهاً مولتیمتر رو موازی در مدار قرار بدید بایستی با مولتیمترتون خداحافظی کنید، چون مولتیمتر شما میسوزه. البته این مولتیمترها حفاظت داره، ولی اگر مولتیمتر شما از مولتیمترهای یک بار مصرف چینی باشه باید مولتیمترتون رو دور بندازید. خب حالا چطور ما مولتیمتر رو به صورت سری توی مدار قرار بدیم؟ ببینید یکی از سیم‌های مصرف کننده رو از منبع جدا می‌کنید. مثلا من این قهوه‌ای رو از پریز برق درش میارم. اون رو به یکی از پروب‌های مولتیمترتون وصل می‌کنید. من مثلا مشکیه رو وصل می‌کنم. فرقی هم نمی‌کنه، یا قرمز یا مشکی فرقی نمی‌کنه. خب من سیم قهوه‌ای رو وصل کردم به مشکی، حالا پروب قرمز مونده. پروب قرمز رو باید وصل کنم به منبع. فقط یک نکته، از اونجایی که من نمیدونم جریان مصرفی این لامپ من
الان در حد آمپر هست یا در حد میلی آمپر، من فرض رو بر این میذارم که جریانش در حد آمپر هست، یعنی از 400 میلی آمپر بیشتره. اگر یادتون باشه گفتم اگر 400 میلی آمپر بود پروب قرمز رو اینجا بزنید و اگر در حد 400 تا 10 آمپر بود اینجا بزنید. خب حالا من نمیدونم جریان مصرفی این لامپ چقدره، ولی من حالت بد رو تصور میکنم. فرض میکنم که این 7 آمپر جریان بکشه. خب پس این رو میزنم اینجا، این رو هم میذارم روی آمپر. سلکت رو هم یک بار فشار میدم که بریم روی جریان AC، چون الان ما داریم با برق شهری کار میکنیم. برق شهری هم جریانش AC هست. اوکی؟ این شد AC، این شد آمپر. پروب قرمز هم رنگ، پروب قرمز رنگ هم خورد روی 10 آمپر. حالا بریم پروب قرمز رو من بزنم توی سوراخ پریز، ببینیم آیا مولتیمتر ما عدد معقولی به ما میده یا نه. 2/100 آمپر. 2/100 آمپر میشه در حد میلی آمپر. پس من اینجا متوجه شدم که رنجم رو یه دونه بالا در نظر گرفتم. حالا میتونم با خیال راحت کم کنم، بیارم روی میلی آمپر، این رو هم برگردونم سر جای قبلیش، چون دیگه مطمئن شدم که کمتر از 400 میلی آمپر جریان میکشه. خب این سلکت رو دوباره فشار میدم که این بیاد روی AC. خب حالا مجدد وصلش میکنم. پروب قرمز رو میزنم توی سوراخ پریز. عدد رو بخونید. 32.77 میلی آمپر. 32.77 میلی آمپر جریان مصرفی این لامپ LED مون هست. با این اندازه‌گیری حالا متوجه شدید که چرا تاکید میکنن از لامپ‌های کم مصرف LED استفاده کنید؟ ببینید جریانش 35 میلی آمپر. چند بود؟ 33 میلی آمپر بود. 33 میلی آمپر جریان مصرفی خیلی کمی هست، ولی اون رو اگر مقایسه کنید با جریان مصرفی یک لامپ رشته‌ای، اینها در حدود 400 میلی آمپر برق مصرف میکنه. 400 میلی آمپر رو تقسیم بر 33 کنید، این لامپ های رشته‌ای بیش از 10 برابر این لامپ ها جریان مصرف میکنه. پس اگر هنوز توی خونتون، توی انباریتون از این لامپ های رشته‌ای دارید، وقتشه که بازشون کنید و بندازینشون توی ضایعات. دوستان من، با وجود این که این مولتیمترها میتونن تا 10 آمپر رو اندازه‌گیری کنن، ولی من بهتون پیشنهاد میکنم اگر میخواید دستگاه شما یک عمر براتون کار کنه، جریان‌های بالا رو با کلمپ متر اندازه‌گیری کنید، نه با مولتیمتر. این کلمپ متر فکش باز میشه و هر سیمی اینجا قرار میگیره و به راحتی میتونه تا 1000 آمپر رو براتون اندازه‌گیری کنه، ولی مولتیمترها این قدرت رو ندارن. و دیدید که برای اندازه‌گیری جریان این لامپ من مجبور شدم یکی از سیم‌های مصرف کننده رو جدا کنم و این رو به صورت سری توی مدار قرار بدم. ولی توی کلمپ مترها دیگه این قضیه نیست. شما فک کلمپ متر رو باز میکنید، میندازید دور سیم و تمام. پس اگر برقکار ساختمان هستید یا برقکار صنعتی، حتما جریان ها رو با کلمپ متر اندازه گیری کنید تا طول عمر دستگاهتون بیشتر بشه.